پس دوستان تصمیم گرفتیم زبان برنامه نویسی سی شارپ رو یاد بگیریم. اما قبل از اینکه اصلا راجع به سی شارپ صحبت کنیم بایستی بدونیم که این زبان سی شارپ یک زبان مبتنی بر اشیا هست. یعنی ما بایستی برنامه نویسی مبتنی بر اشیا رو یاد بگیریم تا بعداً بتونیم با سی شارپ کار کنیم. برنامه نویسی مبتنی بر اشیا چیز پیچیده ای نیست. میگن برنامه ها بایستی طوری نوشته بشه که مجموعه ای از کلاس ها با تعامل باعث حل مسئله بشه. حالا راجع به برنامه نویسی مبتنی بر اشیا مطلب زیاده. میگن این سیستمیه که قابلیت انعطاف بالایی داره. پس برنامه نویسی مبتنی بر اشیا قابلیت انعطاف بالاتری داره. شما میتونید بخشهایی از کد رو عوض کنید بدون اینکه نیاز باشه تمامی کدهای شما عوض بشند. حالا ما اومدیم در ساده ترین حالت میخوایم با استفاده از یک کنسول اپلیکیشن مفاهیم اولیه شیگرایی رو توضیح بدیم. پس اومدیم سراغ مایکروسافت ویژوال استودیو، بعد بعد از پروژکت کنسول اپلیکیشن زبان سی شارپ رو انتخاب کردیم. راجع به اینها توضیح دادیم، گفتیم اگه ویژوال استودیو شما ورژن های بالاتریه شما دو نوع کنسول اپلیکیشن دارید، یکی کنسول اپلیکیشن مبتنی بر دات نت فریم ورک، یکی هم کنسول اپلیکیشن حالا دات نت کور که اون اصلا یک چیز دیگه است. ما فعلا داریم همین کنسول اپلیکیشن مبتنی بر دات نت فریم ورک رو توضیح میدیم. ببینید شما وقتی کنسول اپلیکیشن رو انتخاب کنید وارد یه همچین محیطی خواهید شد. خب این محیطی که شما میبینید الان شامل قسمت‌های متفاوتیه. الان دقت کنید این قسمت بالا رو میبینید نوشته یوزینگ ها. اینها در واقع کتابخونه هایی هستند که برنامه شما قراره از اونها استفاده کنه. پس اینجا نامی تعدادی از فایل ها رو میبینید. حالا بعداً ما بر اساس نیازمندی های تعداد دیگه ای از این کتابخونه ها رو هم اونجا اضافه خواهیم کرد. بعد قسمت بعدی چیه؟ نیم اسپیس یا فضای نامیه که در مورد این ما توضیح دادیم تمامی مثلا ابزارها، آیتم هایی که در داخل یک فضای نامی قرار بگیرند از نظر دسترسی میتونن همدیگر رو فراخوانی کنند. مثل چی؟ مثل تمامی اشیایی که شما وارد یک ساختمون میکنید. بگیم یک ساختمون. حالا بعداً با این نیم اسپیس آشنا خواهید شد. اینجا نیم اسپیس نام پروژه است. حالا در زبانهایی مثلا C++ اونجا یک سری نیم اسپیس های ما استاندارد داریم، مثلا std رو داریم یا مثلا سیستم رو داریم. بعد گفتیم چون این زبان مبتنی بر اشیاء پس مجموعه ای از کلاس هاست. خب ما یک کلاس اصلی داریم به نام کلاس پروگرام. این کلاس اصلی برنامه ما در کنسول اپلیکیشنه. این دارای یک حالا ما متد میگیم. فرض کنید شما تابع بگیم. حالا اولین جلسه مثلا داریم با این آشنا میشیم. اینجا ما یک تابعی داریم به نام مین که نقطه شروع اجرای برنامه هاست. پس دقیقاً این هر چی که در داخل این قسمت نوشته بشه مثل همین چیزی که من اینجا نوشتم اجرا خواهد شد. پس ما کلاسی داریم به نام کلاس پروگرام، کلاس اصلی برنامه ما، اولین کلاسی که به هنگام اجرای برنامه فراخوانی میشه و یک تابعی به نام مین که نقطه شروع چیه؟ اجرای برنامه است. هر چی که اینجا بنویسیم قراره که اجرا بشه. پس این محیط کنسول اپلیکیشن سی شارپ خواهد بود.